سلام، نسترنم. اینجا بازیکده شیرازه. اومدم که بهتون بازی کودتا پلاس رو معرفی کنم. برای دیدن آموزش بازی پایه که همون کودتا هست میتونین روی این لینک کلیک کنین. خب بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب کودتا پلاس هم بازی پایه هست و هم توسعه دهنده اصلاحات رو بهش اضافه میکنه که ما این توسعه دهنده رو بدون ورژن اصلی نمیتونیم اضافه کنیم بازی کنیم. در واقع چیزایی که بهش اضافه میکنه 10 تا کارت هست که کارت ها دو طرف هستن و یه طرفش واسه طرفداران امپراتوریه و اگه کارت رو برعکس کنین گروه مقاومت رو میبینین که تعدادش هم 10 تاست. کارت راهنما رو باید به برعکسش توجه کنین که خب حالا چیزای اضافه تر رو براتون توضیح داده. یه کارت صندوق ذخیره داریم و کارت های دیگه ای که متفاوت هست کارت بازرسه و کارت آنارشیست که تعداد کارت بازرس 5 تا هست. چیدمان اصلی بازی تغییری نمیکنه و بریم که حالا توضیح بدیم که هر کدوم چیا به بازی اضافه میکنن. در واقع سه تا المان هست که میتونید اینا رو به بازی اضافه کنید. لازم نیست همش رو با هم ترکیب کنید. هر کدوم رو دوست دارید میتونید انتخاب کنید یا اینکه میتونید همش رو با هم بازی کنید. یکیش که همون حالا ورژن اصلاحات هست به بازی یه جورایی تیم بندی و حزب رو اضافه میکنه. ما به صورت شانسی به یک نفر کارت گروه مقاومت رو میدیم. میتونید از شروع کننده شروع کنین و بعد یکی در میون به نفر مقابلش حزب متفاوت رو میدیم. یعنی اگه من شروع کننده باشم و حزب گروه مقاومت گیرم بیاد، نفری که کنارم نشسته باید اون یکی حزب گیرش بیاد. حالا این کلا به بازی چه چیزایی اضافه میکنه و چه تغییر ایجاد میکنه؟ کلا توی بازی هر اقدامی که وجود داره که بر علیه یه بازیکن دیگه هست، مثل کودتا، مثل اینکه فرمانده داشته باشی و بخوای ازش باج بگیری، اینکه در واقع جلوی یه نفر دیگر رو بگیری که نذاری 2 تا سکه برداره، همه این اقدامات که بر علیه یه بازیکن دیگه انجام میشه توی این توسعه دهنده شما نمیتونین بر علیه هم تیمی خودتون هیچ کدوم از این کارا رو انجام بدین و این کار براتون ممنوع هست. ولی داستان بازی یه جوریه که شما آدم‌ها رو به راحتی میتونید بخرید، بفروشید و حتی خودتون هم خیلی راحت میتونید تیم عوض کنید. چطور این کار میکنید؟ یه سری اقدامات عمومی اضافه میشه به بازی، کارهایی که شما میتونید توی بازی انجام بدید بدون اینکه هیچ ربطی به نقشتون یا بلوف زنی داشته باشه. میتونید با دادن یک سکه که این سکه ها به خزانه بر نمیگردن و روی صندوق ذخیره قرار میگیرن. اگه یه دونه سکه بدید میتونید حزب خودتون رو عوض کنید، یعنی کارت حزبتون رو برعکس میکنید و خب وارد حزب تیم مقابل میشید یه جورایی و با دادن 2 تا سکه میتونید حزب یکی دیگه از بازیکنان رو عوض کنید که همینطوری که گفتم ربطی به شخصیتتون نداره. خب حالا یه کاری که میتونید بکنید توی بازی اختلاس هست که این قسمتش به نظر من خیلی جالبه. شما میتونید همه کارتایی که روی صندوق ذخیره جمع شده رو بردارید برای خودتون، ولی یه چیزی که برای این کار لازمه اینه که شما باید بزرگزاده نداشته باشید. خب برای همه اقدامات مربوط به شخصیت ها اگه داشته باشینش یا بخواید بلوف داشتنش رو بزنید، شما باید اون کارت شخصیت رو داشته باشید، ولی توی این مورد شما اونو نباید داشته باشید و اختلاس رو انجام میدید و مثل کلا بازی پایه شما در واقع میتونید بلوف بزنید و بقیه هم میتونن بلوف شما رو بگیرن. یعنی بقیه اگه بخواین شما رو به چالش بکشن در واقع دارن به شما میگن که شما بزرگزاده دارید، نه اینکه ندارید و این اختلاس هست. یه جایی از بازی ممکنه پیش بیاد یه جوری روند پیش بره که همه یک حزب رو داشته باشن، حالا چه گروه مقاومت چه اون یکی، حزب همه یکی بشه. در این صورت این چیزی که اون قانونی که گفتم دیگه بر علیه هم تیمی خودت نمیتونی کاری انجام بدی از بین میره، چون خب همه یک تیم دارن و خب نمیشه که توی بازی هیچ کاری نکرد.
یه ورژن دیگه ای که بهتون اضافه میکنه کارت بازرس هست که شما میگم همطور که گفتم میتونید این رو به بازی اضافه کنید و یک جورایی بازرس به جای سفیر استفاده میشه. خب توضیحات و خلاصه این که بازرس چی کار میکنه رو میتونید توی راهنما و روی خود کارت هم ببینید. بازرس اینطوری هست که شما میتونید یکی رو مجبور به معاوضه کنید، یعنی شما میتونید کارت بازرس رو داشته باشید یا بلوفش رو بزنید و باعث بشید که میتونید یه کارت یه بازیکن دیگر رو نگاه کنید و مجبورش کنید که کارتش رو عوض کنه. این کارتش رو باید بسوزونه و یه کارت دیگه از کارتای وسط بکشه و کارتش رو عوض کنه. یک چیز دیگه ای که میتونید حالا به بازی اضافه کنید کارت آنارشیست هست. آنارشیست به چه صورته؟ شما 5 تا سکه میدید، آنارشیست رو بر میدارید و اینکه این رو همه شخصیت ها میتونن انجام بدن و لازم نیست شخصیت خاصی داشته باشید. 5 تا سکه میدید، آنارشیست رو بر میدارید و آنارشیست رو میدید به یه نفر دیگه و اون باید یه جونش رو بسوزونه. یه جورایی مثل کودتا عمل میکنه، با تفاوت اینکه آنارشیست یک دفاعی داره. کسی که آنارشیست رو بهش میدین چندین تا گزینه داره، یا میتونه قبول کنه و یه دونه جونش رو بسوزونه، اینجا دقیقاً مثل آدمکش عمل میکنه، یا میتونه بگه که من شاه دخت دارم. شاه دخت میتونه بمبی که آنارشیست دستشه رو خنثی کنه، میتونه بگه من شاه دخت دارم و اونجا یه جورای آنارشیست به وسط صفحه برمیگرده. یا اینکه میتونه بگه من شاه دخت دارم ولی به جای اینکه بمب رو خنثی کنه آنارشیست رو به دست یه نفر دیگه بده که اون نفر جدید حتما باید یه نفری باشه که قبلا آنارشیست بهش داده نشده و کسی هم که حالا به اصطلاح بمب بازی رو شروع کرده هم نمیتونه باشه. و خب مثل همه جاهای دیگه بازی شما میتونید بلوف شاه دخت داشتن رو بزنید و همه بازیکن‌ها هم میتونن اینجا شما رو به چالش بکشن و دقیقاً مثل آدمکش اگه 2 تا کارت داشته باشید و بلوف شاه دخت رو بزنید و کسی بلوف شما رو بگیره درجا از بازی میرید بیرون، چون یک کارتتون سر این که شاه دخت نداشتید میسوزه و یک کارتتون سر این که خب بمب برای شما ترکیده و شما جونتون رو از دست دادین. ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردین. اگه سوالی یا انتقاد و پیشنهادی برامون دارین حتما برامون کامنت کنین.